بیا ببین چی برات آوردم. یک کیک حلوای خوشمزه که خیلی راحت و سریع میتونی توی خونه درستش کنی. اگه دوست داری این کیک حلوای خوشمزه رو یاد بگیری تا انتهای ویدیو همراه من باش. یادت نره کانال من رو سابسکرایب کنی، لایک و کامنت هم فراموش نکن دوست عزیزم، که بتونم ویدیو آموزشی بیشتری برای شما عزیزانم ضبط کنم. پس با من باش تا با هم آموزش این کیک حلوای خوشمزه و بی‌نظیر رو ببینیم. در ابتدا من مقداری زعفرون خشک و پودر هل و داخل ظرف ریختم. بعد 2 لیوان آب رو بهش اضافه میکنم، 2 لیوان شکر. این شربتمونه که میذاریم روی حرارت تا شکر حل بشه. بعد 2 لیوان آرد داریم که آرد رو الک میکنیم، روی حرارت تفت میدیم تا بوی خامی آرد گرفته بشه. در اندازه که بوی خامی آرد گرفته شد و بوی آرد بلند شد، بعد ما بهش روغن مایه و کره اضافه میکنیم تا به صورت یک خمیری در بیاد. خب دوستان عزیزم، این حلوای زعفرونیه که طعم بسیار خوشمزه داره، مخصوصا وقتی که همراه با کیک باشه. خب حالا من اینجا میام و روغنم بهش اضافه میکنم. روغن اون هست 1 لیوان سرخالی. هم میزنیم 50 گرم کره، حالا هر طعمی دوست داشتین، کره گیاهی یا حیوانی هم بهش اضافه میکنیم. هم میزنیم تا این موادمون مثل یک خمیری بشه. زمانی که این خمیر ما سبک شد نشون میده که آرد ما کاملا سرخ شده و باید شربت داغ و کم کم به این موادمون اضافه کنیم. و زمانی که شربت رو اضافه میکنین حواستون باشه که بخار شربت دستتون رو نسوزونه. خب این شکرش حل شده. حالا ما طی چند مرحله آروم آروم به این خمیر حلوامون اضافه میکنیم. یادتون نره کانال من رو ساب کنید، لایک کنید و همراه من باشید. خب ببینید دوستان، خمیر ما به این شکل در اومده. حالا میایم شربت داغ و کم کم اضافه میکنیم، هم میزنیم تا شربت با این مواد کاملا با هم مخلوط بشه و تا زمانی که به صورت یک خمیر لطیفی به دست بیاد باید شربت رو اضافه کنیم. قبل از اینکه تمام شربت جذب خمیر اون بشه زیر حرارت رو خاموش میکنیم تا شربت با حرارت حلوا جذب حلوا بشه. خب من مرحله آخر شربتم به این شکل اضافه میکنم، هم میزنم حرارت رو اینجا خاموش میکنم تا شربت کم کم خودش جذب حلوا بشه، چون نمیخوایم حلوامون خیلی سفت بشه، باید یه حلوای نرم و لطیفی بشه. بعد برای این کیک حلوا ما نیاز داریم به نان رولت. نان رولت آماده رو میتونید از لوازم قنادی ها تهیه کنید یا اینکه از قنادی بگید براتون نان رولت ساده رو پخت کنن. نان رولت ما اندازش 40/60 که ما وسط نصفش میکنیم و بعد مقداری شربت که ترکیبی از آب و شکر و گذاشتیم یکم جوشیده نونمون رو مرطوب میکنیم، یا میتونید یکم عسل رو با آب رقیق کنید و یک شربت داشته باشید. حالا میایم و مقداری شربت سطح نان رولتمون میکشیم و یک قسمت از حلوا.
حلوا رو به 2 قسمت تقسیم میکنیم. اگه بخواین با این مقدار حلوا شما این کیک حلوا رو درست کنید، شما 3 لایه نون رولت داریم و 2 لایه حلوا. ولی من نصف دستور دیگه درست کردم و 3 لایه حلوا و 4 لایه نون رولت شد. خب حالا ما یه لایه شربت سطح نونمون میکشیم، بعد نصف حلوامون رو برمیداریم و روی نون رو کاملا میپوشونیم. حلوا رو با کاردک کاملا روی نون پخش میکنیم تا صاف و یک دست بشه. مجدد روی حلوا مقداری شربت کشیده لایه نون بعدی رو روی حلوامون قرار میدیم. خوب با دستتون فشرده کنید که نون و حلوا به هم بچسبه. حالا میایم با شربت روی نون مقداری مرطوب میکنیم. یک لایه حلوای دیگه مثل مرحله قبل روی نان رولتمون میکشیم و کاملا صاف و یک دست میکنیم. این مرحله حلوامون کاملا صاف و یک دست شد و مقداری شربت سطح حلوامون رو مرطوب میکنیم. لایه نون بعدی رو روش قرار میدیم و خوب میچسبونیم. اگر بخواید 3 لایه حلوا و 4 لایه کیک داشته باشید، باید نصف دستور حلوا مجدد درست کنید و مراحل اول و دوم رو به همین شکل انجام بدید. روی نون رولتمون رو وردنه قرتکی میکشیم تا کاملا نون 4 لایه به هم بچسبه و از هم جدا نشه. حالا با یه سیخ کباب یا خطکش اطراف حلوامون رو برش میزنیم تا صاف و یک دست بشه. برای این کار میتونید از یک چاقو یا کارد اره‌ای دندون ریز استفاده کنید. خب این از اطراف کیک حلوامون که برش میزنیم صاف و یک دست بشه. با سیخ کباب یا خطکش جار برش ها رو مشخص میکنیم و میتونید به صورت لوزی یا مربعی این حلواتون رو برش بزنید. اول یه برش سطحی بزنید که مشخص بشه از چه قسمت هایی قرار ما حلوامون رو برش بزنیم. مقدار شربت سطح نونمون میزنیم، بعد پودر پسته یا پودر نارگیل میپاشیم، یه وردانه کشی میکنیم تا این پودرها خوب به حلوامون بچسبه. بعد 1 ساعت بذارید داخل یخچال، از یخچال بیارید بیرون. حالا به صورت لوزی یا مربع مثل تصویر برش بزنید. از اینکه همراه من بودید از شما سپاسگزارم. دوستتون دارم. با لایک و کامنتتون منو حمایت کنید
تا ویدیو آموزشی بیشتری براتون ضبط کنم.